آگاه شماره بی زمان، سیما کلام زمان. و آنگاه میر مالک پنهان صورت هستی را در کمر کیهان یعنی زمین به زایش نهاد و خلقت ماده را در آن شکل کمال داد. پس از تندی به کندی و زمان رسید و خود را در همه زوایا دید و خلقت را مکتوب بنابن تا بی پایان قرار داد و جهان را پایان بی آغاز، تا در این آزمونگاه خلقت به تکثیر انواع و گونه ها برسد و تمامی زوایای هستی به درک امواج و تبدیلات از کهکشان های دور و نزدیک بررسی گردد، تا پسند خلقت صورت گیرد و برای اصلاح این کشتزار پیامبران را برای شتاب و راهنمایی بشر و درک ارتقا و انشا فرستاد و بدین ترتیب شش تمدن هستی به پایان خیش رسیده و اکنون در بازوی کیهان و در تمدن هفتم یا راز مجهولات جهان می باشیم. پس با ظهور مرکز پنهان یا مالک هستی که تمامی مجهولات به وی ختم گردیده، پرده از راز مجهولات برداشته می گردد و سیکل هستی کمال خود را طی می نماید. کنون نوید خلقت به ظهور خدا، بشارت محمد به ظهور امام زمان و انجیل به آمدن عیسی و فارغ اللیت یهودیان، هرمزد زرتشتیان، کریشنای برهمن، بودای پنجم، ام هندوان، بشارت داوود و دانیال، یوحنا و ظهور انسان کامل و دیگر اندیشه های جهان به هر زبان بر یاران و بندگان شایسته که این خلقت را آزمونگاهی بیش ندانسته بشارت و مبارک با الله میم. بنابر وعده یکتا خدا احد الله در کتاب های آسمانی قرآن، انجیل، تورات، صحایف بر بندگان و اجرای قانون الله به روح نوشته از وجود همگان و لغو همه قوانین شیطانی از گمگشتگان، بیکرانی دانش خدایی در آموخته یافتگان که محدودند آدمیان، و این است ابراهیم فرمان تو لا بعدیان، لغو است القابتان در دو جهان، یگانه نشان نام آینه اعمالتان. این که این روان یک انسان هست که مثل راننده در وجود آدم سیزی که تن انسان رو به حرکت در میاد، این چیزی که تن وقتی که دچار کارهایی میشه که ما اونو در بیرون مورد قضاوت و ارزشیابی قرار میدیم، نمیتونیم بگیم که بیان اون تن رو بگیریم بکشیم. چرا؟ چون با کشتن تن اون اندیشه اصلاح نخواهد شد، بلکه این تن باید رانندش که روان اون شخص هست تعلیم بگیره. راننده باید به قوانین حرکت آشنا بشه، یعنی روان ما باید به قوانین زندگی آشنا بشه. این قانون مانیفست زندگی بشره. بنابراین وقتی در قوانین اجتماعی یک جامعه مثل ایران میان دست یک نفر رو قطع میکنن، این کاملا اشتباه است. برای اینکه وجود انسان به عدالت آفریده شده و وقتی تو میای دست یک نفر رو قطع میکنی، تو عدالت وجود این شخص رو از اون شخص میگیری، یعنی تو قانون و دانش خدا در خلقت آدم رو داری نقض میکنی. بسیار قابل استفاده بود، بسیار منطقی و درست بود. منتهاتش بسیار داره که الان وقت ما اجازه نمیده. منتها نه در مورد بس شما، در مورد اون چیزی که داره اجرا میشه و در مقابل این منطق و این فلسفه چطور بعد برحال به اونها آموزش داده، مجریانی که اصلا الفبای این مسئله هم نمیتونن داشته باشن و نمیتونن در حقیقت آمادگی شاید داشته باشن. افرادی که دست خط میکنن، چشم در میارن، در یک کاتگوری فکری و اندیشه‌ای هستن که برای انجام این رفراندوم و این تحول فرهنگی در حال خیلی تحولات با کمال اشتیاق قربان. چقدر محبت فرمودید. خواهش میکنم. خدا نگهداره. خدا نگهداره جناب عالی. خیلی متشکرم. ممنونم. تشکر. خواهش میکنم. رابطه پیدا میکنی با مسئله پیسیکو فیزیولوژی؟ بذارید ببینم سوالتون رو کاملا فهمیدم. خواهش میکنم. منظورتون این هست که الان به خاطر حالا توجه بیشتری، آگاهی بیشتری که پیدا کردن روانپزشکان به اینکه رابطه خیلی زیادی وجود داره بره بین روح و روان و جسم، و اگر که فرض میکنیم جسم مریض بشه، روح و روان تحت تاثیر قرار میگیره، و اگر روح و روان دچار اشکالی شده باشه، جسم انسان دچار مسائلی میشه. منظورتون این هست که آیا این روابط درسته و آیا این چیزی که الان من خدمتون گفتم صحت داره یا نه؟ سوال شما این هست. بدن ما رو هم تحت تاثیر خودش قرار میده. کاملا نمودار مشکلات روانی و احساسی هست که این خانم یا این آقا داره و سالها یا
بر خودش خشم و عصبانیت نگه داشته. کاملا حرف شما درسته، بله همینطوره. در صورت آقایی که قبلا تشکر بودن روی خط، من در فاصله آگهی ها باشون صحبت کردم و چون به نظر میاد که بسیار فرد آگاه و دانشمندی هستن، پیشنهاد کردن که اگر که اشکالی نداشته باشه ایشون تشریف بیارن روی خط و در 2-3-4-5 دقیقه اون نظری رو که دارن در مورد ارتباط بین جسم و روان سه شنبه دیگه و سه شنبه بعد در هر کدوم در 3 دقیقه ایشون تشریف بیارن روی خط و صحبت هاشون رو بکنن. اگه دوست داشته باشین بله. چون با هم قرار گذاشتیم بله یه سلسلتی در اون مورد تن و روان صحبت بکنیم. بله حتما، یک چند دقیقه ای رو ما میتونیم در خدمت شما باشیم. بفرمایید، از هر جا که دلتون میخواد بفرمایید. توضیح میدن در حقیقت اون تعلیمی که ما گرفتیم به این شکل که میگن وضعیت پسیکو فیزیولوژی یعنی تن و روحی، که این نیروگاه سایش بدن با فکر بود و این تحول رو به وجود آورد که ما تونستیم خط و زبان و کلام و بیان و این چیزهایی که میبینیم هنر و آفرینش ایجاد بکنیم. میگویند که این در اثر سایش و نیاز محیطی ایجاد شده و این نیاز محیطی رو در قرن ما متوجه شدن که این نیاز محیطی از نظر تفکرگرایی خیلی سریعتر جلو رفت ولی بدن در اینجا پس مونده. یعنی اگر اکثرا شما نگاه میکنید ببینید ما از نظر توابع روحی در این پیشرفت تکنولوژی خیلی مقید هستیم به اینکه خودمون رو روان درمانی هم بکنیم یا خودمون رو به درمانهای طبی ببریم. لذا بر این مکاتب خیلی از جوامع جهان الان مریض هستن و این مریضی اونها ناشی از یک ابعاد روحی و جسمی. برای اینکه این دو نیروگاه برای ما مشخص بشن از قرن 17 و به خصوص قرن 18 اومدن دیدن که تن و روح در یک جهات محوری حرکت میکنن. به هر کدوم از اونها اگر علیل و یا مریض باشن میتونن تاثیر در چیز دیگه ای بگذارن. یعنی اگر یک گوشه ناخون ما درد بگیره روان ما تحت تاثیر اون ناخون قرار میگیره. برای اینکه اون گوشه ناخون درد نگیره ما باید قبلا پیشگیری کنیم از عوامل ناشی از اون درد ناخون. اگر اجازه بدیم من یه قسمت دیگر رو توضیح بدم. بفرمایید. انسان برای ما مربوط هست به طبیعت و طبیعت مربوط هست به انسان. لذا نگرش فکری این طبیعت از دیدن انسان بررسی کنیم، انسان یه سری تابعیت‌هایی داره به علت‌های تربیات و تحولات زمونه خودش. یعنی یک روزگاری روان ما آماده سرعت برای طی سیارات و یا فرود به سیارات و یا نفوذ به سیارات رو نداشت. در تعالیم دانایی بودی داریم راجع به روان که میگن ما روانشناسی رو به برد عصر هیجان زده حساب میکنیم. یعنی تابعیت هایی که انسان از نظر محیطی و تأثیر عوامل محیطی بر انسان ایجاد میشه ما میگوییم این باید به شناسایی در عصر خودش به نیروگاه انسانی بره. به این منظور هست که من نمیدونم اگه میخواییم نه پس اجازه بدیم تا همینجا نکته خوبی هست که اینجا همینجا خاتمه بدیم. دنباله بحث رو سه‌شنبه آینده دنبال میکنیم. بسیار عالی. قربون شما. بینندگان عزیز در خدمتون هستم. در فاصله آگهی ها من با آقای عزیزی که قبل از آگهی ها داشتن مطالب خیلی خیلی زیبایی رو بیان میکردن صحبت کردم و خواستم که اسمشون رو برای من تعریف کنن و خواهش میکنم از خودشون که هم اسمشون رو برای شما تلفظ کنن که اوسیما هست و بسیار بگیریم. بفرمه خواهش میکنم. سلام خدمت شما، من سالنی هستم از شیکاگو تلفن میزنم. بفرمایید. خوشحالیم. بفرمایید. خیلی هم خوشحال شدم این برنامه شما رو دیدم و من افتخار میکنم که برنامه شما رو کش کردم امروز. لطف کردید. بسیار بحثای جالبی شما مطرح میکنین و از اونجایی که به مقدسات ایرانی اثیر شده تو فرهنگ پیش مدرن برخورد کردین دردشون اومده و تلفن میزنن چپ و راست و این ایه طرف جای خوشحالیه که شما به عنوان یه ایرانی اومدین این بحثا رو مطرح میکنین که این بحثا در واقع بحثای جامعه مدرنه. من انسانی که ناتوانم خدایی رو میسازم و اون خدایی میاد به من و من اون خدایی که میسازم میاد به من این تلقین رو میکنه که بله اگه تو این دنیا بدبختی کشیدی اون دنیا اقلا خوشبختی میکشتی و اینا همه ماجراها همون ماجراها هست و این کاریه که باید تو فرهنگ ما بشه. خدا رو نه تنها باید کشید پایین، باید مثل اون قالی
تو ایران هم باید این اتفاق بیفته. هیچ اشکالی نداره که ما بگیم که پیغمبر اسلام یه مجنونه، یه بیمار روانی بوده. برداشتیم پوست را بهر خران بگذاشتیم. منظور اون هستش که اون به جزئیاتی که در درون اون هست کاری نداره، اون به کلیات اون فکر میکنه. همینطوره. ضمن اینکه من فکر میکنم ما پارسیان هستیم، همه چیز داریم، خودمون رو گم کردیم. به تمام فرهنگ های عالم تفکر میتونیم بکنیم. بله. یعنی ما استادهای علم و فلسفه‌ای که داشتیم، اونا هیچ وقت ما رو به نیستی نکشوندن، بلکه با دانایی ما رو با هستی آشنا کردن. مثلا حافظ کسیه که به نظر من روان رو تشریح کرده. حافظه در هر حال همونطوری که دفعه پیش پیشنهاد دادیم و با شما صحبت کردیم در مورد انقلاب فرهنگی، دلیل اون این هست که تا زمانی که بر این مردم فرهنگ حاکم نشه، تمام اسم ها از اتیسم بگیرید شما، ماتریالیسم، کمونیسم، آپارتاید، نمیدونم چی چی تای، اینا همه صفر خواهد بود، مگر اینکه بر ما فرهنگ حاکم بشه. اگر ما انقلاب فرهنگی دست پیدا بکنیم، میتونیم اون وقت در فرهنگ انقلابی از طوفان بشر سوز بگذریم، چرا که در راه عشق بیراه بر رفتن خطاست. این نه آن راهی است که از هر کس توان پرسید و رفت. درود بفرستم به شما. میخوام اینو معرفی کنم که در کلام خدا اصولی هست برای تفسیر. بله. و کلام خدا رو همینطوری دل بخواه نمیشه تفسیر کرد، باید در هر مورد تمام آیات رو هم گذاشت و اون تصویر کامل رو پیدا کرد. یکی از کلاسایی که ما درس میدیم و کتابی هم در این مورد نوشته شده در مورد فن تفسیر کلام هست که یاد میده، این در سطح کالج، البته این سال اول آخر سال اول کالجه، که یادتون میده که چجوری کلام خدا رو درست تفسیر کنید. صحبتی که میخوام بکنم در رابطه با دو آتش هست، یکی آتش مادی و دیگری آتش الهی. یعنی که علم و فلسفه خدایی در گردش و پیچش زبان او هست، او به این دانا میشود که محبت جان کلام انجیل است. بله. و قوه این منطق به بشریت خوانده شد. در ابتدا کلمه بود، کلمه نزد خدا بود و خدا کلمه بود. بله. از قدرت در کلمه است که اثبات این قدرت خداوند گفت بشو و شد. بله. آفرین. قدرت کلمه رو اونجا داره نشون میده که ایجاد کرد، از کران تا کران بی کران ها رو ایجاد کرد. بله. و حد فاصل اونها خلق ازداد بی پایان شد. طبیعت جهان بدون انسان نه زیباست و نه زشت و نه نیکی در اون هست و نه بدی. به همین جهت بود که عیسی مسیح گفت که شما نمک جهانید. پس خلقت یعنی آدم و آدم بین دو دم زندگی می کند، یعنی از عدم می آید و به عدم. وقتی که عیسی مسیح به اردن میاد، اردن در خودش ارد داره و رود یعنی فرزند. اونجا آیه نازل میشه که میگه این است پسر حبیب من که از او خورسندم. اومد که یحیی او رو تعمید بده. یحیی به مردم گفته بود که اون که بعد از من میاد از من خیلی تواناتره. او شما رو به روح القدس و آتش، این آتش همون آتشی است که موسی در جبل الله دید که به قله ایمان رفت و مطهر شد و طاهر شد به وجود خودش و با یک عصا فرعون رو به زانو در آورد. حالا سوالم، همه سوالهای عالم یعنی آدم و همه جوابهای عالم یعنی خدا هست. دیگه سوالتون خیلی خیلی جالب بود، لطف کنید دوباره جملتون رو بگید. من سوالتون چی بود؟ همه سوالهای عالم یعنی آدم و همه جوابهای عالم یعنی خدا. بله، خیلی عالی بود، مرسی. چشم، این سوال باز کردن این سوال برای ما ممکنه 10 دقیقه طول بکشه، ولی خیلی ممنون. چش حتما جواب خیلی میده. تفسیرهای قشنگی شما فرمودید راجع به حتی رود اردن، راجع به آتش الهی که بله عیسی مسیح میاد و ما رو با روح القدس و آتش تعمید میده و خود روح القدس روح آتشی که میاد تمام گناهان ما رو میسوزونه. البته دو تفسیر داره در این باره که هم میاد و آتش روح القدس تمام گناهان ما رو میسوزونه و ما رو شخص تازه میکنه در عیسی مسیح، و دوما
آتش الهی که در آخر خواهد بود برای اینکه تمام دنیا خواهد سوخت و اون آتش داوریه و اون همون عیسی مسیح روزی خواهد آمد و دعای ما اینه که همه ما تا موقعی که زنده هستیم رو بشناسیم و از آتش روح القدس و پاک و تمیز و مصفا بشیم تا بتونیم در حضور او بایستیم. چقدر خوبه که الان این آتش بیاد و من و شما رو کاملا پاک بکنه. در مورد اینکه آیا تمام سوال‌های دنیا آدم و آیا اینکه تمام جواب‌ها خدا، من فکر می‌کنم با شما موافق هستم، چون همه سوال‌ها همش ما سوال هستیم، ما همش سوال می‌کنیم و همش می‌پرسیم خداوند چی، ولی تمام جواب در خود خداوند ما با شناخت او و معرفت او تمام سوال‌های زندگی ما جواب داده خواهد شد. بله، خود عیسی مسیح البته تشویق می‌کنه، میگه سوال کنید تا جواب داده بشه. بله. یکی از زیبایی‌های حقیقت همینه، حقیقت از سوال کردن نمیترسه. اون که میگه سوال نکن، همینطوری قبول کن، کفر این یه ترسی هست و یک سلا کاسه زیر نم کاسه. اگه حقیقت هست، حقیقت بپرس. نه تنها از سوال کردن نمیترسه، تشویقم میکنه، میگه بپرس، من که چیزی ندارم، هر چقدر بپرسی به حقیقت بیشتر پی میبری. و عیسی مسیح میگه که بپرسید تا جواب بگیرید، بکوبید تا درها باز. درست اندیشیدن در بحر تفکر فرو رفتن به منظور آرامش و روشنبینی رسیدن است. یعنی اگر کسی بتونه که تضادهای درون خودش رو از بین ببره، به آرامش و روشنبینی میرسه. این یکی از شاخه هایی که کمک میکنه برای اینکه انسان ها بتونن خودشون رو در بیابن و از تمام این مشکلاتی که یعنی فشار جو اطرافشون رو بتونن یه جوری کمتر بکنن. ما الان چرا اینقدر مریضی های روان زیاد شده یا حتی در تن؟ نگاه کنیم، ما یه زمانی بودش که در روستاها زندگی میکردیم و فعالیت بدنی میکردیم، یعنی یک سری انسان های متفکر متحرک بودن. امروزه انسان ها متفکر هستن اما تحرکشون کم شده. علتش اینه که شهرهای بزرگ نکاتی که شما فرمودین، اصلا من فکر میکنم نه تنها اصل اول روانشناسی مدرن هست، بلکه این چیزی هست که در عرفان ما، در فلسفه ما، در زندگی ما از قدیم گفتن که اگر میخوای به آرامش برسی، اول از همه از درون شروع کن، از آرامش درون خودت شروع کن و جنگ‌های درونی رو بگذار کنار یا کم کن یا یک جوری از بین ببر تا به آرامش برسی. چون دنیای بیرون نیست که به ما آرامش میده، دنیای درون خودمونه. حرفای شما کاملا درست. من از کودکی عاشق علم روانشناسی بودم.